سلام دوستای عزیزم، روزتون بخیر. به ماندالا بافی خوش اومدید. امیدوارم حالتون خوب باشه. آموزش امروزمون ماندالا ارورا هستش، همین ماندالایی که توی تصویر میبینید. ماندالای کوچیکیه. من با نخ مرسریزه بافتم. بعد از اینکه نخ میبافید خود این ماندالا حدوداً 25 سانته قطرش که من به حلقه 30 سانتی وصلش کردم. معمولاً با هر کلاف نخ ماندالا نخ مرسریزه شما حدوداً 3 تا 4 از این ماندالا میتونید ببافید. البته بازم بسته به فرم بافت هر شخصی هستش. ما بافت رو شروع میکنیم. برای شروع این ماندالا ما ابتدا باید 8 تا زنجیره بزنیم، به این ترتیب که نخ رو قلاب رو دور نخ میگیرم و سر رو ادامه نخ رو با دستم نگه میدارم. یه زنجیره و زنجیره دوم. نخ رو بکشید، اینجا یه گره ایجاد میشه. خب این زنجیره‌ای که زدم، زنجیره دومی که زدم به عنوان اولین زنجیره محسوب میشه و 7 تا زنجیره دیگه میزنم. 1 2 3 4 5 6 7. جمع شد 8 تا زنجیره با زنجیره اول. به زنجیره اول باید بست بزنیم به این ترتیب. خب حالا حلقمون آماده شد. ما باید داخل این حلقه 16 تا پای بلند ببافیم. پس بافت پای بلند اولمون به صورت 3 تا زنجیره هستش و 15 پای بلند دیگه داخل این حلقه میبافم. من داخل کانالم همینجا، داخل همین کانال یوتیوب ماندالا بافی، آموزش‌های اولیه‌ای که لازم هست برای قلاب بافی رو تا حدودی دادم و به مرور فیلم‌ها رو کامل می‌کنیم. شما اگه تمایل دارید و دوست دارید بهتر یاد بگیرید میتونید به این آموزش‌ها مراجعه بکنید. پس ما برای رج اول باید 16 تا پای بلند داخل این حلقه ببافیم. من میبافم. برای بست انتهای رج برمیگردم. خب به انتهای رج 1 رسیدیم. حالا باید بست انتهای رج رو بزنیم. یه مسئله‌ای که هستش بگم بهتون. ببینید این نخی رو که ابتدای رج ما باهاش بافت انجام دادیم، این نخ من اگه یادتون باشه بلندتر بود. موقع بافت بهتر نخ رو بین بافتاتون با خودتون حرکت بدید و بیارید تا این نخ محکمتر بشه و زیباتر میشه. از پشتم یه نخ کوتاهی میمونه که اینم در نهایت میتونیم کوتاه‌ترش کنیم و چسب بزنیم. پس ببینید نخ رو در ابتدا همجوری زیر بافتتون بیارید و بافت رو روش انجام بدید تا نخ کوتاه بشه و محکم‌تر بشه. خب ببینید بافت انتهای رج به این ترتیب بود که چون پای بلند اولمون به صورت 3 زنجیره بود، از پایین میشمریم و روی سومی زنجیرش، ببینید الان پای بلند من چون چرخیده، من صافش کنم، 1 2 3 این سومی زنجیرشه که ما بافت رو بست رو روش انجام بدیم. خب شروع رج 2 به این ترتیب هستش که من اول یه زنجیره میزنم. بافت هامون باید ما بین این پای بلند ها انجام بشه. بین پای بلند اول و دومم یه پای کوتاه میبافم. بعد بین پای بلند 2 تا پای بلند بعدی یه پایه نیمه بلند نیمه و دوباره یه پای بلند نیمه همونجا میبافم و این 3 تا نخ رو با هم یکی میکنم و میرم بین 2 تا پای بلند بعدی یه پای کوتاه، یعنی به صورت یه درمیون، 1 بار پای کوتاه و 1 بار بینشون 2 تا پای بلند نیمه ادغامی. الان پای کوتاه رو بافتم. بعدی میشه پای بلندای ادغامی رو میبافم. پای بلند نیمه ادغامی، یه پای بلند نیمه
و دوباره نخ میگیرم، پای بلند دوم نیمه رو میبافم و 3 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم. بعدی بین 2 تای بعدی پس پای کوتاه شد، بعدیش 2 تا پای بلند نیمه میبافیم و با هم دیگه ادغام میکنیم. ببینید در حین بافت اگه دقت کنید این بافت من داره برمیگرده بالا، جمع میشه و این هیچ مشکلی نداره. مدل بافت ارورا توی رج 2 به همین ترتیبه. این بافت اصلا باید بیاد بالا قرار بگیره. پس حالا مرحله بعد شد 2 تا پای بلند نیمه که به صورت ادغام، بعدی پایه کوتاه. به همین ترتیب میبافیم تا انتهای رج. بعدی پایه کوتاه و بعدیش 2 تا پای بلند نیمه که به صورت ادغام. پایه کوتاه و پای بلند نیمه ادغام میکنیم. بعدی پایه کوتاه و آخری هم که پای بلند نیمه ادغام. خب رسیدیم به انتهای رج. ببینید به چه صورتی شد، شبیه کاسه شد. من برای اتصال به انتهای رج نخمو میکشم، یه ذره بلند میکنم. ببینید این اولین پای کوتاه هم بود، پس من قلاب رو از پشت وارد میکنم، قلاب رو از پشت وارد پای کوتاه میکنم و این حلقم رو به عقب بافت میکشم. رج 2 به این صورت شد. برای شروع رج 3 برمیگردیم. خب دوستای عزیزم رسیدیم به شروع رج 3. ببینید توی رج 2 من فراموش کردم بگم که برای اینکه ما اشتباهی توی بافت انجام ندیم یادمون باشه ما 8 تا پایه ادغامی داریم و 8 تا پایه های کوتاه بینش. اینو حواستون باشه که کم نبافته باشه چون بعد نقشمون اشتباه میشه. خب شروع رج 3 وقتی که ما این نخ رو از پشت پای کوتاه آوردیم بیرون یه زنجیره میزنیم. میتونیم البته 2 تا زنجیره بزنیم، راحت تر هست. 2 تا زنجیره میزنیم. بعد ببینید من برای رج 3 باید روی پای بلندای رج 1 هم بافت انجام بدم و اونم پای بلند برجسته از زیر. پس اینجا نگاه کنید اگه توی تصویر مشخص باشه این پای بلند اولمه چون 3 زنجیر است. پس من از همین پایه بافت رو شروع میکنم. پس یه نخ میندازم دور قلاب، از زیر بافت قلاب رو میبرم دور پای بلند اولم و یه پای بلند برجسته از زیر میبافم. حد فاصلش 2 تا زنجیره و پای بلند بعدی به همین ترتیب. پس یعنی ما اینجا بافتمون فقط روی پای بلندهای رج 1 مون هستش. 2 تا زنجیره. ببینید الان من این پای بلند رو بافتم، میریم پای بلند بعدی. دوباره از زیر پای بلند سوم رو میگیرم و پای بلند برجسته از زیر میبافم. 2 تا زنجیره. سراغ پای بلند 4 میریم. نگاه کنید اگه توی تصویر کامل مشخص باشه پای بلند 4 قلاب رو از زیرش میبرم و پای بلند برجسته از زیر کامل میبافم. 2 تا زنجیر حد فاصل. پای بلند 5 به همین ترتیب میبافیم. پس ما تو این رج فقط داریم پای بلندهای برجسته از زیر میبافیم و حد فاصله 2 تا زنجیر. دور تا دور کار رو میبافم. برای بست انتهای رج برمیگردم. خب رسیدیم به انتهای رج 3. بعد از اینکه آخرین
پای بلند برجسته از زیر رو بافتم روی آخرین پای بلند 2 تا زنجیره میزنم و حالا باید بست بزنم به ابتدای رج، یعنی به این زنجیره پای بلند اولم. ببینید این 2 تا زنجیره بودش که ابتدای رج زدیم و این پای بلند اولمون بود. این بالاش ببینید اینجا ابتدای، البته این زنجیره ابتدای پای بلندمه، پس به این من یه بست میزنم. خب ببینید برای رج 4 پس اینو ما باید بدونیم که در رج 3 ما باید 16 تا از این پای بلندای برجسته از زیر داشته باشیم و کم نبافیم. خب برای شروع رج 4 من اینجا یه زنجیره میزنم. من باید روی تک تک این پای بلندهای برجسته از زیر یه پای ذرتی ببافم. بافت پای ذرتی هم به این ترتیب بودش که ما نخ و دور قلاب میگیریم و پای بلند اولو میگیریم. ببینید برای اینکه بافت بهتر بشه من اینجا هم زنجیره داشتم هم این پای بلندم. من این دوتا رو با هم میگیرم. این ابتدای رجم به این ترتیبه، چون شروع رج ما یه سری زنجیره های ابتدای رج میزنیم. برای اینکه بافتمون تمیزتر در بیاد من این دوتا رو با هم میگیرم. پس دوتا رو با هم میگیرم، دورش باید پای بلند بزنم تا تبدیلشون کنم به پای ذرتی، یعنی 5 تا پای بلند. این 1 دومین پای بلند، سومین پای بلند، 4 و 5. پس 5 تا پای بلند میزنم، نخ و شل میکنم. این الان پای بلند اولمه. نخ رو قلاب رو وارد گندمی اول میکنم و نخ رو ازش میکشم بیرون. ببینید پای ذرتیم جمع شد. یه زنجیره میزنم. بعد این الان رو پای بلند اول ما ذرتی بافتیم. حد فاصلمون 2 زنجیره بود و منظورم پای برجسته از زیر، پای برجسته از زیر دومی. پس این حد فاصلش یه پای کوتاه میبافم و یه زنجیره. دوباره روی پایه بلند برجسته از زیر بعدی به همین ترتیب باید 5 تا پای بلند ببافیم و تبدیلش کنیم به ذرتی. 3 4 و 5. نخ و شل میکنم، قلاب رو در میارم، از پای بلند اولم قلاب رو وارد میکنم و نخ رو میکشم. ببینید الان ذرتیمون جمع شد. یه زنجیره میزنم. حد فاصله 2 تا پایه برجسته از زیر که 2 تا زنجیره بود، یه پایه کوتاه و یه زنجیره. خب ببینید به این ترتیب میشه کارمون. یعنی ما توی رج 4 باید 16 تا پای ذرتی داشته باشیم. میبافیم. برای بست انتهای رج برمیگردم. خب به انتهای رج 4 رسیدیم. آخرین پای کوتاه و آخرین زنجیره رو زدم. باید وصل بکنم به ابتدای پایه ذرتی. ببینید ابتدای پای ذرتیمون اینجاست. این که پای ذرتی رو اگه بکشی جلو، این نخی که پای ذرتی رو جمع کرده. پس قلاب رو واردش میکنم، یه نخ میگیرم و بست میزنم. همینجا یه زنجیره میزنم. ببینید برای شروع رج 5 ما به این صورت عمل میکنیم که روی پای ذرتی یا یه پای کوتاه برجسته از رو میبافیم و 3 تا زنجیره حد فاصل. دوباره به این مرحله بعد دوباره میریم مستقیما روی پای ذرتی پای کوتاه برجسته از رو میبافیم و این فواصل رو بافتی انجام نمیدیم. پس من ببینید اگه پای ذرتی رو کمی بکشید جلو، پشتش خالیه، قلاب راحت وارد میشه و من یه پای کوتاه برجسته از رو میبافم، 3 تا زنجیره میزنم و مستقیما میرم پای ذرتی بعدی.
ببینید پای ذرتی رو بکشیم جلو، پشتش خالی هستش. میتونیم یه پای کوتاه برجسته از رو ببافیم و 3 تا زنجیره بزنیم. درسته؟ دوباره پای ذرتی بعدی کمی میاریم جلو، پشتش خالیه، قلاب واردش میکنیم و یه پای کوتاه برجسته از رو میبافیم و 3 تا زنجیره میزنیم. پای ذرتی رو میکشیم جلو، قلاب وارد میشه. به همین ترتیب تا انتهای رج میبافیم و برای اتصال انتهای رج برمیگردیم.